خیر، به هیچ عنوان. در صورتی که شما فعالیتتون در چارچوب قانونی باشه هیچ ایرادی نداره. اتفاقا نیازش در بازار کار روز به روز داره افزایش پیدا میکنه، به خصوص بعد از حملاتی که به بانک‌ها شد و بانک‌ها رو هک کردن. دارن به شدت هکرهای حرفه‌ای استخدام میکنن. خیلی چیزا یاد میگیرید: زبان کامپیوتر، زبان برنامه‌نویسی جاوا، زبان برنامه‌نویسی پایتون، 0 تا 100 دانش باگ باونتی. اگر خیلی دلتون میخواد بدونید چه آموزش میدم، بهم دایرکت بدین، سرفصل‌ها رو براتون میفرستم. حداقل 6 ماه تا 3 سال شما باید زمان بذاری عزیزم. هر کسی برخلاف این رو بهتون بگه داره دروغ میگه. اگر کلی بخوام جواب بدم، در کل بله میتونید. بله، شرایط اقساط هم داریم. تا 20 شهریور ماه ظرفیت رو باز کردیم، تعداد محدودی دانشجو ثبت نام میکنیم. ثبت نام الان باز هست، همین الان به ما دایرکت بدید، کاملا راهنمایی میکنیم. اولا باید بگم که سن فقط یک عدد، هیچ وقت دیر نیست، اما همکاران و متخصصان میگن که از همون ابتدای نوجوانی 14-15 سالگی شروع بشه بهتره. روش درآمدزایی از این دانش بسیار گسترده و متفاوته. کاملا همه رو توی دوره توضیح دادیم بهتون، هم درآمد داخل ایران هم درآمد خارج از ایران. عدد 1 رو بفرستید دایرکت، شرط ثبت نام رو اعلام میکنیم خدمتتون.